خب این روزها شاهد این هستیم که زندگی مردم میهنمون با بحران‌ها و مشکلات بسیار متعددی مثل قطعی برق و یا قطعی آب همراه شده. این وضعیت جالبه که در همه جای میهنمون جریان داره. اما چرا؟ سوال اینه که چرا مردم میهنمون با سرمایه‌های غنی و منابع کم نظیر در دنیا باید با چنین شرایطی مواجه باشند؟ پاسخ رژیم آخوندی به این بحران ها چی هست؟ همراه هستیم با خانم گیتا احمد خان بیگی تا به این موضوع بپردازیم. سلام دارم خدمت شما و تشکر از اینکه در برنامه ما شرکت کردید. من هم سلام میکنم به شما، به کانون های شورشی و همه بینندگان عزیز. سوال اول این هستش که بحران هایی که الان سر باز کرده و خب توی خبرها هم تصاویرش رو میبینیم هم میشنویم که چه وضعیت بحرانی رو به مردم میهنمون تحمیل کرده، به چه صورتی هست و ابعادش چیه؟ واقعیت این که در وطن ما ایران متاسفانه وضعیت اینجوریه که همه ارکان زندگی مردم در بحرانه. از تورم در مایحتاج اولیه مردم، مسکن، سوخت، آب، اشتغال، درمان، دارو و خلاصه در ابعاد مختلف. اما در پاسخ سوال شما که بحرانی که این روزها مردم ما در ایران که دومین ذخیره گاز طبیعی جهان و چهارمین ذخیره نفت جهان رو دارا هست چیه؟ متاسفانه بحران برق به خصوص در این روزهای گرم تابستونه. این موضوع از جوانب مختلف مردم رو درگیر کرده. این که میگیم از جوانب مختلف، یعنی علاوه بر این که برق منازل قطع میشه و مردم از این بابت در فشار بسیار زیادی هستند، مشاغل مختلف هم به شدت درگیر این موضوع هست. مثلا میزان زیادی مواد غذایی ما میدونیم که از بین میره به دلیل همین قطع برق در فروشگاه های مختلف. نونوایی ها خمیرشون خراب میشه. ضرر و زیانی که نوسانات برق روی لوازم برقی خونه ها و فروشگاه ها ایجاد میکنه. حتی رژیم توان تامین برق چراغ های راهنمایی رانندگی رو نداره که باعث ایجاد تصادف و سردرگمی مردم و خلاصه در مینیموم ها مردم رو درگیر کرده. ولی وقتی میگیم بحران، به طور واقعی ابعادش خیلی وسیعه. رژیم علاوه بر تعطیلی ادارات و قطع برق خانگی، صنایع رو هم تعطیل میکنه. این روزها برق 60% صنعت کشور با تعطیلی ادارات و مکانهای عمومی شهری قطع شد و کشور به دلیل کسری 25% برق در آستانه تعطیلیه. تعطیلی صنایع باعث ایجاد تورم و بیکاری هم میشه. یک نمونه، قیمت سیمان که همین روزها اعلام شد 2 برابر شده و به اذعان خود ایادی رژیم. بله، همونطور که گفتین بیبرقی بحرانیه که الان در جامعه تشدید شده. در برخی موارد هم البته شاهد این بودیم که هموطنان به جان آمده ما دست به اعتراض دادن. مثلا همین چند روز پیش بود که ساکنان خرمدشت تهران که اتوبان رو بستن، یا تجمعات اعتراضی دیگه انقدر که من بیاد دارم در کاشان، لارستان، جاجرود، دولت آباد اصفهان، خب دست به اعتراض زدن برای اینکه ایادی رژیم رو به پاسخگویی وادار کنن که به مشکلات اونها مثل همین موضوع رسیدگی بکنه. ولی ما متاسفانه همواره دیدیم که پاسخ هر اعتراضی و خواسته ای از طرف رژیم جز سرکوب چیزی برای مردم ما نبود. بله، ابعاد مختلف بحران برق رو گفتید، اما سوالم این هستش که همین دولت جدیدی که در واقع باید بگیم خامنه‌ای روی کار آورده، میخواد با این بحران‌ها چی کار کنه به نظر شما؟ واقعیت این که با باور به این واقعیت که این دولت‌ها روی کار نمیان که مسئله از مردم حل کنن، میان که نظام رو حفظ کنن. بنابراین به نظر من این پاسخ به کلی ترین شکل مشخصه. اما اگه به فرض محال بخواد واقعا مسئله ای حل کنه،
اینقدر وضعیت در مبانی و پایه‌ها ضعیف و اسفباره که به این سادگی این موضوع بغرنج رو نمیشه حل کرد. اجازه بدید من اینجا به چند موضوع در پایه اشاره کنم. اول سرانه تولید برق. سرانه تولید برق در ایران 4071 کیلووات ساعته، در حالی که در کشور بحرین بیش از 24000 کیلووات ساعته، در کویت 21000 کیلووات ساعته، در امارات 17000 کیلووات ساعته. من الان اصلا موضوع آمار جمعیتی رو وارد نکردم. خب این میزان تولید به نسبت جمعیت کویت، به نسبت جمعیت بحرین، به نسبت جمعیت امارات چه محاسبه‌ای داره و این میزان برق ما به نسبت جمعیت مردممون. موضوع دوم که باید بهش پرداخت مصرف برقه. این رژیم همواره اینطور وانمود میکنه، یعنی در واقع مردم رو متهم میکنه که صرف جویی نمیکنن، زیاد مصرف میکنن. اما به طور واقعی در یک مقایسه آماری مصرف برق ایران از 80 کشور توسعه یافته و توسعه نیافته کمتره. یعنی مصرف برق خونگی در ایران. موضوع دیگه که شاید اینجا خوبش بپردازیم اینکه خب رژیم کسری برقش رو چجوری حل میکنه؟ کسری برقش رو در حال حاضر با قطع برق ادارات و تعطیلی اونها حل میکنه. در حالی که اداره های ایران حتی در پیک مصرف برق، یعنی در صورتی که از کولرها و سرمایشی ها اینها هم استفاده کنن، 2000 مگاوات برق مصرف میکنن که معادل 3% از برق تولیدی کشوره. یعنی حتی اگر کل ادارات تعطیل بشن بازم تأثیری بر کسری برق کشور نداره. موضوع دیگه یا واقعیت مهم دیگه اینه که سال هاست به دلیل وضعیت اقتصادی رژیم و به دلیل مخارج هنگفتی که در صدور تروریسم در منطقه صرف میشه، رسیدگی به زیر ساخت‌های برق انجام نشده. خب وقتی که رسیدگی انجام نمیشه، این زیر ساخت‌ها به مرور زمان تخریب میشن. خب وقتی که وضعیت زیر ساخت‌ها به این شکل هست، یعنی تخریب شده، چه راهکار فوری ممکنه وجود داشته باشه؟ به دلیل همین فرسودگی زیرساخت‌ها یک قلم 15% برق ایران تلف میشه، یعنی معادل 40% کل مصرف برق خانگی. این 15% به عبارت دیگه معادل 6 برابر تولید برق نیروگاه بوشهره که همه هدر میره. واقعیت این که حرف و سخن در این زمینه بسیار زیاده، ولی اینکه بگیم راه حل چیه؟ خب میتونه یک اقدام فوری قطع صادرات حراج برق به عراق و سوریه باشه. میتونه راه حل دیگه قطع مصارف ساخت غارتگرانه توسط سپاه پاسداران، سپاه پاسداران مافیایی که برای بیت کوین مصرف میکنه که به اذعان خودش به اندازه 10 استان برق مصرف میکنه. این راه حل‌های فوری هم وجود داره. کشوری که اقیانوسی از نفت و گاز داره و بهترین سرزمین برای انرژی‌های پاک تجدیدپذیر هست، برق کشورش رو در حال حاضر نمیتونه حل کنه به خاطر همین سیاست‌های غارتگرانه. البته به طور واقعی از حاکمیت ولایت فقیه بیش از این کسی انتظاری نداره. این حاکمیت مگه جز جنایت، کشتار، غارت کار دیگه ای تالا کرده؟ مسئله ای از مردم مگه حل کرده؟ خب دقیقا به همین دلیل هم هست که پیشتازان مردم کانونهای شورشی راه آتش و سرنگونی این رژیم رو در پیش گرفتن. چرا که تا زمانی که این رژیم هست هر روز زندگی مردم بد و بدتر میشه. خیلی ممنون از توضیحاتتون. آمار ارقام بسیار
گروه رو گفتید و امیدوارم بتونیم در برنامه آینده باز هم از دانستهای شما استفاده کنیم. خواهش میکنم، من هم از شما تشکر میکنم.